برای حل معادلات دیفرانسیل با سری توانی اولین کاری که انجام میدیم فرض میکنیم پاسخ این معادله یک سری توانی باشه به فرم y برابر است با سیگما n مساوی صفر تا بی نهایت آ n x به نمای n. خب یه بار از این مشتق میگیریم چون قرار جاگذاری کنیم اینجا. مشتق این چی میشد؟ y پریم برابر است با همونطور که توی جلسه 12 هم گفتم اولین کاری که مشتق میکنه اندیس رو یه دونه میبره جلوتر. به ازای هر بار مشتق گیری اندیس یه دونه میره جلوتر. این n میاد ضرب میشه اینجا n n بقیهش مثل مشتق حالت عادیه x n منهای یک. یعنی شما یه x به توان n رو ازش مشتق میرفتید میشد n در x به توان n منهای یک. n هم که ثابته همچنان به این شکل. خب این دوتا سری رو جاگذاری میکنم این تو به جای y پریم این عبارت رو میذارم، به جای y هم این عبارت رو میذارم. داریم که x ضرب داره سیگما n مساوی یک تا بی نهایت n آ n x به توان n منهای یک منهای x به علاوه دو ضرب در سیگما n مساوی است با صفر تا بی نهایت آ n x به نمای n مساوی است با منفی 2x2 منهای 2x. خب این ضرب رو انجام بدم به این x در x به توان n منهای یک میشه x به توان n. n مساوی یک تا بی نهایت n آ n x به نمای n منهای x به علاوه دو رو اگه ضرب کنم ضربش رو انجام میدم یه بار x ضرب میشه در این یه بار دو ضرب میشه در این منفی x ضرب شده در این میشه سیگما منهای سیگما n مساوی صفر تا بی نهایت آ n x به نمای n به علاوه یک منهای دو هم ضرب بشه بهش میشه سیگما n مساوی صفر تا بی نهایت آ n x دو تا آ n x به نمای n مساوی است با منفی دو تا x2 منهای 2x. خب الان این سیگما ها رو به دست آوردیم. یه طرف سیگما داره میخوایم حالا این سیگما رو ساده کنیم. اولین کاری که میکنیم برای اینکه این سیگما رو ساده کنیم توانای x رو یکی میکنیم. اینجا ما x به نمای n داریم، اینجا x به نمای n به علاوه یک داریم، اینجا x به نمای n داریم. خب این x به نمای n رو بخوایم توانش رو تغییر بدیم الان این از صفر شروع میشه. میخوایم اینو به جای n به علاوه یک بدیم به جاش n بذاریم. خب بعد از چند شروع کنیم اینو اینجا به n صفر میدیم جواب این میشه یک. یعنی صفر رو میکنه یک. حالا
به خود n باید چند بدیم که بشه 1؟ میدیم 1. خب اینجا به جای n به علاوه 1 n میذاریم. خود سیگما هم از 1 شروع میکنیم. میشه سیگما n مساوی 1 تا بی نهایت n آی n x به نمای n منهای سیگما n مساوی 1 تا بی نهایت آی n x به نمای n منهای سیگما n مساوی 0 تا بی نهایت 2 تا آی n x به نمای n مساوی است با منفی 2x 2 منهای 2x. خب کار دیگه که باید بکنیم، این سری از 1 شروع شده، این سری از 1 شروع شده، این سری از 0 شروع شده. خب بعد این هم اصلاح بکنیم دیگه. این سری باید از 1 شروع بشه. یک جمله شو میاریم بیرون، این سری هم از 1 شروع میشه. جمله اولش رو بیاریم بیرون، چی خواهیم داشت؟ خواهیم داشت سیگما n مساوی 1 تا بی نهایت n آی n x به نمای n منهای سیگما n مساوی 1 تا بی نهایت آی n x به نمای n منهای یه جمله اولش رو میریم بیرون، صفر میذاریم به جای n، میشه منهای 2 تا آی صفر منهای سیگما n مساوی 1 تا بی نهایت 2 تا آی n x به نمای n شده منفی 2x 2 منهای 2x. خب کاری که با این سری میتونیم انجام بدیم چیه؟ بریم این سه تا سری ها رو با این مجموعه انجام بدیم. اینه که این سه تا سری ها رو با هم یکیشون کنیم، یعنی جمع جبریشون رو انجام بدیم. جمع جبری این سه تا سری رو انجام بدیم. خب پایه‌شون یکیه، توان x هم یکیه، از x فاکتور میگیریم، یه سیگما میشه به چه شکل؟ سیگما n مساوی است با 1 تا بی نهایت ضریب x n رو می نویسیم n تا آی n منهای اینجا هم ببخشید این هم میشه n منهای 1، این میشه n منهای 1 منهای آی n منهای 1 منهای 2 تا آی n در x به نمای n. خب این هم پشتش اینو میاریم، این منفی 2 صفر هم میاریم اینجا، 2 صفر به علاوه این شده منفی 2x 2 منهای 2x. خب از اینجا به بعد کاری که باید بکنیم اینه که بریم مقادیر آی n ها رو حساب کنیم. خب عدد ثابت این ور نداریم، یعنی عدد ثابت توان n مساوی صفر در واقع آی صفر ضریب x به توان صفر در واقع باید صفر باشه. خب x به توان صفر تنها ضریبی که داره منفی 2 صفره. منفی 2 آی صفر برابر صفر، در نتیجه آی صفر برابر صفر هستش. خب این اولیش. ضریب x به توان 1، یعنی اگه به n 1 بدیم بعد منفی 2 باشه. خب به n 1 میدیم میشه آی 1 منهای آی صفر منهای 2 تا آی 1 برابر است با منفی 2.
میشه منفی آی صفر که صفره میشه منفی آی یک برابر است با منفی دو. آی یک برابر میشه با دو. این مقدار به دست آوردیم. حالا x به توان دو ضریبش دوباره منفی دو، یعنی اینو اگه دو جاگذاری کنیم بعد این عبارت مساوی منفی دو بشه. خب دو جاگذاری میکنیم میشه دو تا آی دو منهای آی یک منهای دو تا آی دو برابر است با منفی دو. خب اینجا همچنان داره نتیجه میده که چی؟ که آی یک برابر دو هستش. دو تا آی دو با این دو تا آی دو با هم دیگه میرن. ما مقدار آی دو رو به دست نمیتونیم بیاریم. هر عددی میتونه باشه، ثابته. آی دو برابر است با عدد ثابت. خب برای بقیه به ازای n بزرگتر مساوی 3 ما دیگه ضریبی نداریم دیگه، پس این عبارت میشه صفر. n an منهای an منهای یک منهای دو an برابر میشه با صفر. n منهای دو تا an برابر میشه با an منهای یک، در نتیجه an برابر است با چی؟ یک بر روی n منهای دو تا n منهای یک. خب از 3 شروع میکنیم جاگذاری کردن. سه برابر میشه با یک یکم دو. چهار برابر میشه با یک بر روی این یک یکم. یک دوم سه که سه هم هست یک یکم دو. پنج برابر میشه با یک سوم جاگذاری میکنیم چهار که خود چهار هست، این عبارت میشه یک دوم ضرب یک یکم دو. شیش برابر میشه با یک چهارم پنج. داخل این فرمول جاگذاری کنیم که پنج هم خودش هست یک سوم در یک یکم یک دوم در یک یکم دو. به این نتیجه میرسیم که به ازای n بزرگتر مساوی 3 n هستش چی؟ یک بر روی n منهای دو فاکتوریل دو. خب اینو میریم جاگذاری میکنیم توی این عبارت ایگرگمون. دو هم که گفتیم سی باشه، این برابر است با یک بر روی n منهای دو فاکتوریل سی. خب ایگرگمون برابر است با صفر به اضافه یک x به اضافه دو x دو به اضافه سه x سه به اضافه n x به نمای n.
برابر میشه با A0 صفر شد مقدارش. A1 مقدارش چند شد؟ -2 شد. میشه -2x. A2 مقدارش ثابت شد به اضافه cx2. A3 مقدارش شد 1/3 فاکتوریل A2 که c باشه. میشه دوباره به علاوه cx3. A4 به علاوه 1/2 فاکتوریل cx4 تا 1/n-2 فاکتوریل cxn و غیره. خب این حل این معادله دیفرانسیل ما هستش. این معادله دیفرانسیل جوابی به فرمت این سری داره.